वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हमें तू ही सहारा همین الان از خونم برو بیرون الان و همین لحظه برو دیگه ببین اگه خودت اینجوری نمیری مجبور میشم که نگهبانو صدا بزنم نیازی نیست شما کسی رو صدا بزنید من خودم میرم ولی حداقل بذارید یه بار دیگه علی آقا رو ببینم علی چرا آخه؟ اوه اگه تو فکر میکنی که علی میاد و تو چشمات این عشقو میبینه و دلش برات میسوزه پیش پاهات میفته و ازت معذرت میخواد و بهت میگه لطفاً منو ول نکن و نرو لطفاً نرو اصلا این اتفاق نمیفته تو فکرشم نمیتونی بکنی که علی حرفمو زمین بندازه همگی اینو میدونن و در ضمن تو این خونه اون چیزی میشه که من میخوام فهمیدی اینو؟ واسه همین با زبون خوش دارم بهت میگم که از خونه من همین الان برو بیرون میشنوی که چی میگم برو بیرون آفرین همین الان بیرون داره بارون میباره من این وقت شب کجا برم خب به من چه ربطی داره من چه میدونم بی خیال تو دختر قوی هستی میتونی یه کارش کنی برو آفرین و در ضمن ببین این که تو کجا میری بارون میباره هر چی که هست اینا مشکل من نیست برو آفرین قبل اینکه صبر من تموم بشه از اینجا بزن و برو بذارید حداقل علی آقا بیاد من از اینجا میرم بذارید ایشون بیان بهت گفتم برو تو رو خدا اوه خدای من تراشیدیش نکن لطفاً این کارو نکن لطفاً برو وقتی منو هدر نده خواهش میکنم علی چی کار داری من بهت میگم برو بیرون یعنی برو دیگه داره بارون میباره من چطوری برم بهت میگم برو بیرون اگر خودت نمیخوای بیای خودم خانم لطفاً یالا برو بیا ببینم یالا برو بیرون برو از خونم بیرون خواهش میکنم خانم خواهش میکنم دارم میگم برو بیرون من نمیخوام برم بذارید علی آقا بیاد لطفا بذارید علی آقا بیاد من خواهش میکنم برو خانم خواهش میکنم لطفا در رو باز کنید لطفا مینا تو چی کار کردی؟ بهم بگو ببینم تو اصلا آبجی شمیمو میشناسی یا اون پسر بیارزشو میشناسی؟ وقتی علی تو زندگیم نباشه پس هر کسی باشه دیگه فرقی نمیکنه. این چه حرفیه که میزنی؟ این مهمترین تصمیم زندگیته. زندگی دختر شما فقط داره نفس میکشه ماما. و اگه شما اینو میگین زندگی پس این زندگی از مرگم بدتره. به خودت بیا مینا، یه کاری نکن که تمام عمرت فقط برات پشیمونی بمونه. فهمیدی؟ مامان پشیمونی برای چیزیه که وجود داشته باشه. من که از اولشم دستم خالی بود و
من به هر قیمتی باید این ازدواج رو انجام بدم که به علی ثابت کنم من هیچی کم ندارم. من هر وقت بخوام با هر کسی بخوام میتونم ازدواج کنم. اون لکه ننگی که برام گذاشته فقط با این ازدواج از بین میره. خب حداقل رافع رو انتخاب کن. اگه میخوای ازدواج کنی با رافع ازدواج کن. چرا اون پسره؟ رافع مامان وقتی روز بعد آدم میاد حتی سایه‌اش هم اونو همراهی نمی‌کنه. رافع فقط یه دوست خوب بود. شما برای من آب میوه بفرستین؟ خانم جان شما کجا میخوایم؟ نمیدونم، فقط در باز کن لطفا. اما این وقت شب کجا میخوایم بریم؟ خودمم نمیدونم، یه جایی میرم حالا. اما اگه علی آقا پرسید چی بهشون بگم؟ بهش بگو نمیدونم، یه جایی رفت دیگه. जिस जीत की थी ख्वाहिश उस जीत से उसने छीना मेरा सब कुछ बन गया टूटा एक तारा जिसकी
اون دختره رو از خونه انداختین بیرون. خب که چی؟ خدایا مامان شما کار خوبی نکردین. چرا کار خوبی نکردم؟ اون دختره کیه ها؟ از کجا اومده؟ هیچکی نمیدونه. پس من چطور بهش اجازه بدم چیزایی که من زحمتشو کشیدم یک عمرون بخواد بگیره ازم؟ هرگز. بی خیال مامان، شما هوای بیرون رو دیدین؟ اگه علی بفهمه پس به اون چی میگین ها؟ چی میگم؟ همینو میگم که همینجوری بیخبر اومده بود، همینجوری بیخبرم رفت. شما چرا نمیفهمین؟ اون تمنا نیست مامان. اون هر کی که هست علی باهاش عقد کرده و اون آورده اینجا. حرف خیلی خوبی زدی، کاملا حرف درستی زدی. یعنی اون واقعا تمنا نیست، چون تمنا رو علی خیلی دوست داشت. اما بازم من نه تنها اونو از خونه بیرون انداختم که از زندگیشم بیرون انداختم. پس این یکی که چیزی نیست. آها راستی، من چند تا عکس برات فرستادم تو واتساپت. عکس؟ چرا؟ ای بابا، عکس پسراست دیگه، واسه ازدواج. فراموش کن مامان، من چند بار بهتون گفتم که دیگه برام از این عکس‌ها نفرستین، چون من نمیخوام ازدواج کنم. تو چرا ازدواج نمی کنی؟ حرفمو با دقت گوش کنی. با هر کی ازدواج کنی اون انتخاب من خواهد بود. حالیت شد؟ این حرف آخر منه. آقا خانم دوباره رفتن. کجا رفت؟ چیزی نگفت. تو چرا مانعش نشدی؟ وای وای چه بارونیه. چرا اینقدر دیر کردی؟ ماجد برات یه مژده دارم، وقتی بشنوی تعجب میکنی. واقعا؟ مگه چه مژده‌ایه؟ مامان به بابا بگو، این فکر میکنه من هنوز بیکارم. نکنه کار درست حسابی پیدا کردی؟ ماجد تو هم خیلی سطح پایین فکر میکنی. خب پس بهم بگو که چی شده؟ اون مینا رو که میشناسی، واسه ازدواج به بیلوی جواب مثبت داده. آخه این چطور ممکنه؟ آفرین بابا، معلومه یه ذره هم خوشحال نشدی ها. اما این چطور ممکنه؟ اون روز که خود آبجی شایسته گفت که برای مینا یه پسر انتخاب کرده. ما چه میدونیم، شاید جواب رد بهش داده. اما بابا جون بعضی وقتا از خوشحالی ما تو هم خوشحال باش دیگه. حالا که مینا با رضایت خودش بله رو گفته، تو چرا باور نمی‌کنی؟ اینو بی خیال بیلو، تو از فردا خودت آماده کن. من تا 3-4 روز دیگه برای تعیین تاریخ میرم پیش آبجی شایسته. مثل دفعه قبل نمیخوام یه ذره دیر کنم، گفته باشم ها؟ باشه مامان، هرچی تو بگی. بارون خیلی شدیدی بود مگه نه بیلو؟ لباسمو عوض کنم. آره برو عوض کن. نصف شبی تو داری کجا میری؟ دارم ازت سوال میپرسم. من هر جایی برم به شما ربطی نداره. چت شده؟ کسی بهت چیزی گفته؟ نه خیلی هیچ کسی چی نگفته. این بارون نصف شبی کجا داری میری؟ هر جایی برم ولی خونه شما بر نمیگردم. چرا بر نمیگردی؟ میگم چرا بر نمیگردی؟ چی شده حسنا؟ من قبول دارم که خیلی بهتون مدیونم، اما بیشتر از این دیگه نمیتونم تغییر بشم. کافیه حسنا،
خیلی حرفاتو شنیدم، خیلی شنیدم. تو هیچ جا نمیری تا من بهت نگفتم، فهمیدی؟ برو تو ماشین. باز هم شروع کردی به گریه کردن؟ نه خیر، من گریه نمی کنم. من میدونم رفتارم درست نبوده و معذرت میخوام. شما نیازی نیست معذرت بخواین. شما الان میتونین طلاقم بدین. من فقط میخوام از زندگیتون برم بیرون. حسنا تو میدونی داری چی میگی؟ آره میدونم. شما و خانوادتونم همینو میخواین. چه نیازیه این ازدواج اجباری رو تحمل کنی؟ نه من مجبورم و نه دارم به اجبار این ازدواج رو تحمل میکنم. تو مسئولیتت با منه. مراقبت از تو وظیفه منه. بعد از این دیگه نبینم این حرفو بزنی ها. فهمیدی؟ فهمیدی؟ تو بازم اومدی؟ بابا تو خیلی دیگه سیریشی. همین الان تو رو از خونه بیرون انداختم. نه اینجوری نمیفهمی. باید نگهبان رو صدا بزنم. نگهبان! شما حسنا رو از خونه انداختین بیرون؟ آره خب که چی؟ کار بدی نکردم. همه شما نمیدونین بیرون چقدر بارون میباره؟ و نصف شبیه هدفتون از بیرون کردن این بیچاره چی بوده؟ این که بچه کوچیک نیست. این که از اینجا بیرون بره و کجا بره با کی بره نباید به ما ربطی داشته باشه. و یه چیزی بهت بگم علی، اینجور دخترها خیلی زرنگ هستن. بدون فوت وقت یه همدردی برای خودشون پیدا میکنه. اما شما در جریانین که من با حسنا عقد کردم. اوه پس تو قصد داری که این دختر رو به عنوان زنت قبول کنی، درسته؟ ولی بذار یه چیزی بهت بگم علی جان، اینجور دخترها لیاقت همسر بودن رو ندارن اصلا. بس کنین عمه جان، بس کنین. حسنا تو عقد منه و تا وقتی این تو عقد من باشه من بر علیهش یک کلمه هم نمیتونم بشنوم. و این که باهاش چه نسبتی دارم تصمیمیه که من میگیرم، نه کس دیگه، هیچ کس.
کار خوبی نکردی علی. من برای چه کارایی که نکردم و تو همشو فراموش کردی. اینقدر بی احترامی؟ نه خیر علی، نه خیر. این توهین برات خیلی بد تموم میشه، خیلی بد. هی بیلو پاش شو، تا کی میخوای بخوابی؟ چی شده مامان؟ چرا سر صبح منو اذیت میکنی؟ با آبجی شایسته زنگ زده بودم. ها؟ خب چی گفت؟ بین حرفام از آبجی شایسته در مورد مینا پرسیدم. اون گفت که یک بار باید بیلو و مینا همدیگر رو ببینن. قربونه دهنت. آخه مامان پس من چی جوری میتونم ببینمش؟ مثل دخترها خجالت میکشه. مامان اگه از من خوشش نیومد چی؟ ای بابا چرا اون نباید خوشش بیاد؟ مگه اون جواب بله بهت نداده؟ اونو که درست میگی، اما خب من میترسم. دیوونه نشو، چرا باید بترسی؟ در ضمن دخترها از پسرای ترسو اصلا خوششون نمیاد. تو باید با شجاعت پیشش بری. ببین مینا با 1000 پسر ملاقات میکنه، مگه تو کم از یه شاهزاده ای عزیز دلم؟ باشه مامان باشه. خب حالا دیگه بلند شو. بیلو داره دوماد میشه، بیلو داره دوماد میشه، بیلو داره دوماد میشه. حسنا تو خوبی؟ شما همه شب اینجا نشسته بودین؟ آره، تب خیلی شدیدی داشتی. شما نیازی نیست این همه مراقبم باشین. من به این چیز عادت دارم. تو تب کرده بودی، منم همینجوری نشسته بودم و نمیدونم کی خوابم برد. ولی من نمیخواستم که تو رو تحت تاثیر قرار بدم. حالا بازم اگه ناراحت شدی پس از این به بعد حواسمو بیشتر جمع میکنم. من خیلی معذرت میخوام. تو داری چی کار میکنی حسنا؟ این بیچاره مگه چی کار کرده؟ اگه تو قبول کنی یا نکنی همسرشی. اون بیچاره حتی بدون اجازه تو اتاقم نمیاد. نباید اینجوری میگفتی. نمیدونم چقدر ناراحتش کردم. صبح بخیر عزیز دلم، بیدار شدی؟ صبح بخیر. سلامت باشی. بیا این قهوه نوش جون. مامان شما چرا این کارو میکنین؟ خدمتکار تو خونه چی کار میکنه پس؟ مامان به کارهای دخترش نرسه به کی برسه؟ در ضمن کارهایی که برای بچم میکنم منو خیلی خوشحال میکنه. این خوشحالی از تمام خوشحالی دنیا بزرگتره. راستی تو به من بگو ببینم، تو اصلا چی فکر کردی؟ در چه مورد؟ آبجی شمیم زنگ زده بود. من اونو دست به سر کردم. من که میدونم تو این تصمیم و وقتی احساساتی شدی گرفتی، مگه نه؟ نه خیر مامان، من باهاش ازدواج میکنم. تو چت شده آخه؟ مامان همین که گفتم. امروز بهشون بگین بیان. درست به باباش رفته. لجباز.
چی شده هنی؟ سر صبحی چی شده؟ تو که فقط با آرامش بخواب. به این فکر نکن اینجا به من چی میگذره. چی شده عزیزم؟ مامان برام خواستگار پیدا کرده. خب این که چیز جدیدی نیست. من شوخی نمی کنم ویکی، دارم جدی میگم. فردا دارن میان خواستگاری. من که نمیدونم باید چی کار کنم. من همین امشب میام پیشت. همین. ای بابا چت شده هنی؟ یعنی چی؟ عشق تو همین قد بود؟ ویکی تو میدونی من بدون تو نمیتونم. بعد مامانت اگه اون وقت اون بفهمه چی؟ اون چطور بفهمه؟ من یواشکی از خونه میزنم بیرون. خیلی خوب باشه. من امشب ساعت 11 بیرون خونت منتظرتم. باشه، من با همه وسایلام میام. خوبه. خداحافظ. دیوونم کرده. نمیدونم باید به علی در مورد دخترمش بگم. اون به حرفم اعتماد میکنه یا نه؟ اما این وظیفه منه. من باید بهش بگم. حالا چی کار کنم؟ ببخشید. بله خانم. ناهید خانم کجاست؟ ایشون که صبح زود رفتن شرکت. براتون چای بیارم؟ نه مرسی. باشه خانم. خب میگفتین آبجی چطوری؟ خدا رو شکر من خوبم. نمیدونم چطوری بهت بگم. انقدر خوشحال شدم وقتی زنگ زدید امروز بیام تعیین تاریخ. فقط به بیلو گفتم برو جعبه شیرینی رو بیار. آبجی چه نیازی بود این همه شیرینی برداری بیاری؟ ای بابا چرا نیازی نیست؟ حالا که ما فامیلای نزدیک هم میشیم دیگه این ببره بیاره ادامه داره. ببینم آبجی دخترم مینا کجاست؟ راستش داداش مینا پشت بومه. بیلو برو پسرم پیش مینا. من تنهایی برم پیشش؟ نگاه کن آبجی چقدر پسرم خجالتیه. حالا اون همسر آیندت و تو میتونی ببینیش. برو. عمه راه پشت بوم از کجاست؟ ببین اینکه راه نمیتونی. از اینجا مستقیم برو بالا. باشه. خیلی خجالتیه. پسر خیلی خوبی. ماشاءالله لطف خداوند. تو اینجا چی کار میکنی؟
میکنی؟ میخواستم بپرسم میتونم شماره علی آقا رو داشته باشم؟ میخوام باشون حرف بزنم. پیش من شماره چیزی نیست، فهمیدی؟ بدون اجازه من وارد اتاقم شدی، بدون پرسیدن از من. از اینجا برو. ببخشید. نکنه این دختر بهم شک کرده. به درک این کجا ارزش داره؟ باید زودتر برم. تو هنوز بیداری؟ ببینم چیزی شده. تو حالت خوبه؟ نه من خوبم. خدا رو شکر. میخوام یه چیز مهمی بهتون بگم. من میدونم تو چی میخوای بگی. یا میخوای عذرخواهی کنی یا هم داستان تکراری از اینجا رفتن رو بگی. ببین من سرم خیلی درد میکنه و خوابم میاد. تا فردا صبح منو اذیت نکن. اما علی آقا چطوری بهش بگم؟ خودم باید یه کاری کنم. تو؟ آره من بیلو هستم، پسر زندای شمیمت و شوهر آینده‌تون. تو اینجا چی کار میکنی؟ راستش مامان گفت بیام، هرچند من بهش گفتم مینا جون شاید خجالت بکشه، اما اون میگه قبل از عروسی اون خارجی ها چی میگن؟ به تفاهم برسیم خیلی خوب میشه. کجا داریم میرین؟ تو چی کار داری؟ راستش دارم پایین غذا رو آماده میکنن، بریم با هم غذا بخوریم. من گرسنم نیست. هی چقدر لاغره، حتما خیلی به رژیمش اهمیت میده. به به آفرین بهش. این همون پسر است که مینا رو فراری داد. من چی کار کنم؟ الان میرم میبینم. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा, या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा।